سلام، من زهرا. امروز شما را خروش آلوچه چوده دارم. امیدوارم شما را خوش باییم. همراه زهرا خانوم رفتیم حیاط خونه‌شون تا آلوچه های مورد نیاز آلوچه خورش رو بچینیم. این خورش به سبزی هم نیاز داره که شامل شوید و برگ پیازچه است. آلوچه ها رو به روشی که میبینین خورد و هسته رو ازشون جدا میکنه. آلوچه 1 کیلو آلوچه بس. بعد برای 4 نفر نیم کیلو پیازچه و شفید. بعد مرغم یه نصف سینه، البته تیکه تیکه بکنیم مثل کبابی. دوکنین من قشنگ. این آلوچه پیوندیه. این مقدار که ملسه بهتر ششه بودن، ولی خیلی ترش ببین زفر ازم نتونه بقول چیز بخوری، ولی این قشنگ رنگ رسه خوشمزه تره. انشالله اگه شما رو خوش بایی بدن دید. آره مردم یاد بگیرد این غذا اضافه کنه به لیست غذایی خودشون. حالا 2 تا سینه و ران مرغ رو میذاره تا با آب بپزه. می با بزرگ یعنی مادری خیاط بود، خیاط خیلی خوبم بود، عالی، ولی اما کارش سست بود ولی کارش دقت بود. یعنی اون کت شلواری که دختی اصلا جایی نتونستی بقول چیز تو پیدا بود، یعنی هرگز اون پاره شدن این نبود. 7 سال طول کشید معمولا. یه بنده خدا اینو کت شلوار ببرده بوده که استاد این کی مره بوده انشالله بزودی یه درخت شاخه ببرده نهال بزیه درخت بی برده بی بچه ببرده بوده استاد میگه کت شلوار حاضر بوده انشالله همین روزا آماده بی. تهران کارسشوی بعدا آمده بود. بعد موز تهران طرفا مود بودی هنوز محل نمام کسی ندونسته چیه. 1 کیلو موز اگه اره دین نگو این چیه بنای بوشد دنبال خود رفیقان هم رو بیرون میخواه هر چی فکر بوده اینه بعد چطور چگونه چی چگونه این بادمجان سفیده این زرد چیه ده حالا مایتابو بنای اگه باید سرخ کنی مایتابا داغ آگوده میبرر فرضی یه دونه پوسته کنده بیده امرده زده بوده ای مگه بادمجان رو میگه خام با خوردن بوده این بادمجان نیه این موز این گوده موز. سبزی‌ها بعد خورد شدن با روغن تفت داده میشن و بعد آلوچه های خورد شده بهشون اضافه میشه.
بعد از کمی تفت دادن سبزی و آلوچه به آب و مرغ در حال پختن اضافه میشه. از این زمان حدود نیم ساعت تا 1 ساعت برای جا افتادن خورشت زمان نیازه. بیا مای پسکل من، بیا نزنزیه. آفرین. اگر از تماشای این ویدیو لذت بردین لایک کنید و به دوستانتون هم معرفی کنید. ممنون که ما رو تماشا میکنید.